بسم الله الرحمن الرحیم. خیال شما در نظر امام صادق علیه السلام و در نظر ائمه اطهار چی چیز باعث میشه که اونا کدی از ما محبت کنه؟ آیا فقط نماز است؟ آیا فقط روزه است؟ آیا فقط خمس دو است؟ یا دیگه عبادات است؟ وقتی که منی روایات وغمنی و خصوصا از امام ششم امام جعفر صادق علیه السلام وقتی که روایت وغمنی گفته که مو کدی شیعه خو محبت منی مو نر خوش داری دوست داری، لیکن اینی نشانیار داشته باشه. 8 نشانی که است بیان من امام که ما فقط امروز یک نشانی شیر عرض منم و او یکی مو شیعه خو خوش داری و که شیعه خو محبت منی که اونها عاقلا باشه، عقلمند باشه، عقل داشته باشه. یعنی در منی 8 صفت امام مایا اولنا چیز را که بیان منه او عقل است. نمگه که نماز، نمگه روزه، نمگه دیگه عبادت، بلکه مایا مگه که 8 چیز اولنیشی عقل است، عاقلا. یک نفر گیر امام صادق علیه السلام آمد گفت که یا امام یک همسایه داره بسیار نمازیه، بسیار امام در مسجد موره مثلا روزه میگیره، صدقه میده. امام گفت خوب دیگه چی؟ گفت که یک عیب داره و او عیب ایه که وسواس است، او زیاد خرج میده، به شکاک است، کثیر الشک است. امام فرمود که لا عقل له، یعنی او عقل نداره، او عقلمند نیست. دومنی معاشی خموتو غنی بعضی اوقات بعضی از زنها او زیاد خرج میکنه یا مثلا بعضی جوانها را انسان میکنه در وضو و غیره، در غسل و غیره او زیاد خرج میکنه، وسواس است. اونجی در نظر امام او عقل نیست. لذا یکی از چیزهایی که بسیار مهم است در منی شریعت او عقلمندی است. انسان که عقل داشته باشه یک انسانی بیلنس است، یک انسانی معتدل است، یک انسانی است که توازن کارهای خورا برقرار است، استیبل است، افراط تفرید نمونه، زیاده روی نمونه. لذا امیدوارم عزیزان من که مو هم نسبت به عبادات خو، نسبت به کارهای خو مو عقلمند باشی و عاقل کسته باشی. لذا اگر از پیش خو بعضی کارها را انجام بدی و عبادات را انجام بدی فایده نداره، بلکه با معرفت و با عقل و تدبر، با فهم، با درک ما باید کارهای خود را انجام بدی. خداوند متعال شما را همیشه خوش بیله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.